امروز یه آموزش براتون آوردم که مطمئنم عاشقش میشید. همراه اکوکوک باشید. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 2 عدد موز رو حلقه‌ای برش بزنید. داخل تابه 1/3 پیمانه شکر بریزید و اجازه بدید کاراملی بشه. 60 گرم کره اضافه کنید و هم بزنید. موزها رو به همراه آب نصف لیموی ترش تازه بریزید. پنج دقیقه زمان بدید. پنجاه گرم مغز گردو خرد شده اضافه و 1 دست کنید. دو عدد تخم مرغ رو با 1 قاشق چایخوری وانیل هم بزنید. یک سوم پیمانه روغن، نصف پیمانه هم شیر، یک و 1/3 پیمانه آرد رو به همراه 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر به تدریج روی مواد الک و مخلوط کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. موزهای کاراملی رو به مواد اضافه و 1 دست کنید. آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. کف قالب مستطیل 30 سانتی کاغذ روغنی بندازید و مواد رو بریزید. داخل فر از پیش گرم شده با دمای 180 درجه 30 دقیقه زمان بدید. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. خیلی خوشمزه است و بافت بی‌نظیری داره. در اسرع وقت درست کنید. نوش جان. دوستان عزیزم، ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم.